ایران، صدای خسته‌ام را بشنو ای ایران، شکوای نای خسته‌ام را بشنو ای ایران. من از دماوند و سحندت قصه میگویم، از کوههای سربلندت قصه میگویم، از رودهایت اشکهای غرقه در خونت، از رود کرخه زاریهای کارونت، از بیستون کن عاشقان تیشه دارانت و نقشهای بیگزند از باد و بارانت، از دفتر فال و تماشایی که در شیراز حافظ رقم زد جاودان در رنگ و در پرداز، از اصفهان باغ خزان نشناسی از کاشی، از میر و از بهزاد یعنی خط و نقاشی، از نبض بیمرگ امیر و خون جوشانش که میزند بیرون هنوز از فین کاشانش. ایران من، آهی کتاب شور و شیدایی، هر برگی از تاریخ تو فصلی معمایی، فصلی همه تقدیر سرخ مرزدارانت، فصلی همه تصویر سبز سربدارانت، فصل ستونهای بلند تخت جمشیدت در سربلندی برده بالاتر ز خورشیدت، از سرخ جامه چون کفن پوشندگان تو و از خون دامنگیر بابک در رگان تو، آواز من هرچند ایرانم غم انگیز است، با این همه از عشق تو لبریز است. دیگر چه جای باغهای چون بهشت تو، ای در خزان هم سبز بودن سرنوشت تو. در ذهن من ریگ روانت نیز سرسبز است، حتی کویرت نیز در پاییز سرسبز است. میدانمت جای به مرداب افتادن نیست، میدانمت ایثار هست و ایستادن نیست. گاهی اگر غمگین، اگر نومید میبینیم، ناچار ما هم با تو نومیدیم و غمگینیم. با این همه خونی که از آیینت جاری است، رودی که از زخم عمیق سینه‌ات جاری است، میشوید از دلهای ما زنگار غمها را، همراه تو با خود به دریا میبرد ما را، همراه تو با خود به دریا میبرد ما را.